مؤسسه دولتی تاجیک فیلم تصمیم گرفته که فیلم سینمایی بر پایه اثری شاهنامه ابوالقاسم فردوسی به نوار گیرد. طور رهبری مؤسسه دولتی تاجیک فیلم محمد سعید شاهیان اعلان کرده است نهاد زیر رهبریش تصمیم دارد برای نشر باز هم بیشتری اثر شاهنامه حکیم ابوالقاسم فردوسی آن را به نوار گیرد و در این زمینه گفتگوهای را با همکاران ایرانیش آغاز کرده است. بنا به اطلاع رسانه‌های ایرانی، هدف از نشر این اثر به صورت فیلم سینمایی از جانب تاجیک فیلم و در همکاری با همتایان ایرانی بازتاب مشترک فرهنگی، زبانی و تاریخی میان مردم تاجیکستان و ایران و منطقه تمدنی خراسان عنوان شده است. شاهیان به نوار گرفتن فیلم مورد نظر را مؤثرتر و ابزاری نیرومند برای شناساندن ملت به تاریخ و تمدن خود دانسته تاکید می‌کند که آن نیز می‌تواند معرفی‌گری ریشه‌های مشترک تمدنی میان ملت‌های پارسی زبان باشد. به نوار گرفتن فیلم بر پایه اثر شاهنامه در حال است که پژوهشگر و عالم تاجیک عبدالله شیرزاد در صحیفه فیسبوکیش پیشنهاد کرده که مردم در این زمان بیشتر به تلفن دسترسی دارند و باید این کتاب به شکل PDF و رایگان منتشر شود تا برای همه دسترس شود. به گفته کارشناسان، هدف از نشر شاهنامه اگرچه خوب است و ملت را به اصل خود شناساند، ولی تلاش مقامات برای معرفی هویت نباید به نشر یک و دو کتاب و اثر سینمایی خلاصه شود. به نظر آنها مردم کتاب دارند ولی مشکلات زیادی دیگر دارند که به خواندن کتاب وقت هم پیدا نمی کنند. حکومت باید شرایط اقتصادی را برای مردم فراهم کند تا اهالی به خاطر آسوده هم کار کنند و هم فرصت برای کتاب خواندن داشته باشند.